سلام دوستان، نسرین هستم. به کانال آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه پنکیک با شما هستم. پنکیک یکی از محبوب ترین و پرطرفدارترین صبحونه‌های دنیاست. این کیک تابعی در کشورهای مختلف با روش‌ها و مواد اولیه متفاوت تهیه میشه. دستور امروز ما نوع کلاسیک بسیار آسان و سریع. اگر حاضر هستید طرز تهیه پنکیک رو با هم تماشا کنید. در ظرفی آرد، نمک، بیکینگ پودر و جوش شیرین رو با هم مخلوط میکنیم. من در این دستور از جوش شیرین استفاده نکردم. به نظرم هم در نتیجه کار تفاوتی ایجاد نکرد. شما میتونید اگر دوست داشتید جوش شیرین رو نادیده بگیرید یا از اون استفاده کنید. در ظرفی جداگانه شیر و تخم مرغ رو با هم مخلوط میکنیم. در مرحله بعد روغن وانیل رو هم اضافه میکنیم و به هم زدن ادامه میدیم. البته میتونید به جای روغن مایع از کره آب شده هم استفاده کنید. شیر رو به مخلوط اضافه میکنیم. در مرحله آخر مواد خشک رو هم به مخلوطمون اضافه میکنیم. یک ماهیتابه نچسب رو با روغن مایع یا کره چرب میکنیم و مایع پنکیک رو با کمک یک پیمانه یا ملاقه در ماهیتابه میریزیم. هر طرف پنکیک حدود 1 دقیقه پخت میشه. چیدمان پنکیک متفاوته. میشه کنار هم قرار بدید یا اینکه روی هم بچینید و با عسل، شیره انگور یا شیره خرما تزیین کنید. میتونیم در کنار اون از میوه‌های فصلی هم استفاده کنیم تا طعم فوق‌العاده پنکیک لذت بخش‌تر بشه. نوش جان. امیدوارم شما هم این صبحانه خوشمزه رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون لذت ببرید. همواره منتظر نظراتتون هستم. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایکش کنید و روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید تا ویدیوهای بعدی من رو از دست ندید. از اینکه این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید ممنونم.